سلام و عرض ادب. احوال شما؟ امیدوارم حالتون خوب باشه بچه دو سه روز پیش من به یه مطلبی رسیدم یعنی خوندمش که خیلی از نظر من جالب بود و دونستنش برای شما خالی از لطف نیست. یه دانشمند روانشناسی به اسم آقای روزنتال یه آزمایش خیلی جالب و انجام میده. یه دبستان کوچیک توی منطقه ای رو پیدا میکنه و به معلم‌ها و مدیرش میگه آقا ما میخوایم بیام اینجا یه سری آزمایش انجام بدیم، یه سری تست هوشی بگیریم بهتره بگم، و دانش آموزایی که هوش خوبی دارن و آینده بهتری رو میتونن داشته باشن رو به شما معرفی کنیم. میرن و 3 هفته درگیر این آزمایش ها میشن و بعد 20% از این دانش آموزا رو به اونا معرفی میکنن. 20% از این دانش آموزا رو میرن به اونا معرفی میکنن و میگن آقا این 20% با توجه به این نتایج خیلی عملکرد خوبی خواهند داشت، نمیدونم هوششون بالای همه این حرفا، و میرن. بعد یه سال که برمیگردن که ببینن آقا اون دانش آموزا چه نتایجی رقم زدن، درصد پیشرفت اون دانش آموزا 3 برابر دانش آموزای دیگه بوده. ولی نکته خیلی خیلی جالبش اینه که روزنتال بعد یه سال به مدیر و معلم‌ها گفت این انتخابا رو اتفاقی انجام داد. یعنی اصلا اون تستا نبوده، خیلی اتفاقی این 20% انجام داد، این 20% رو انتخاب کرد. چرا اینا انقدر پیشرفت کردن؟ وقتی ریز فعالیت معلم‌ها رو دید و فهمید، خب به این رسید که چون معلم‌ها نسبت به آینده این بچه‌ها یه دیدی داشتن، یه بینشی داشتن و فکر می‌کردن اینا بهترن، توجه بیشتری نشون میدادن، سوالاتشون رو با دقت پاسخ میدادن، براشون وقت میذاشتن، منابع بهتری بهشون میدادن و خیلی طبیعی هم بود که انقدر پیشرفتشون زیاد باشه. خواستم بگم که هوش، استعداد و همه اینا به کنار، توجه هم به کنار. خیلی مخلصیم.